بسم الله الرحمن الرحیم. نحمد و نصلی علی رسوله الکریم، اما بعد. ما امروز نخست از هر کلامی از دوستایی که اینجا حاضر است میخوایم به افتخار 3 گروه جانانه کف بزنیم. اول به افتخار و همت و همکاری تمام شرکای این برنامه یک کف دوستانه است. دوم به همت و عزت 10 برادر و خواهر ما که خواب نشدن و درس خواندن، به محفل عروسی و ساعتری و دوستی و رفاقت نرفتن و شیشتن درس خواندن. دنبال پول و پتلون و شیک پوشی و عینک نگشتن و درس خواندن. آفرین به همت شما. به پاس همت از او پدر کف بزنین که به خدمت مهمان را کرد، دهقانی کرد، سودای بازار را آورد، ولی فرزندش گذاشت که بره درس بخوانه و امروز افتخار نه تنها به خود که به وطن و خادم و فرزند از وطن شد. به پاس کاتگوری 4 نمیگم کف بزنین، به پا بخیزین. به احترام اون موجودی که خدا از او پرسید که چرا، بنده از او پرسید فرزندش که چرا خداوند بهشت زیر پایت گذاشت. به پای از او موجود به پا خیزین که گفت بهشت زیر پایم است که تا ایتو گلدانه ها را من در آغوش خود بگیرم. به پاس از اون مادر ایستاده بشین که کالا شست، به نیم شب آشپزی کرد، به نیم شب بیدار شد و به اینا دعا کرد که در کانکور کامیاب شن، در مکتب کامیاب بشن، در امتحان کامیاب بشن. غذای دهان خود گرفت، لباس خود را ارزانتر خرید تا قلم و کتاب و کتابچه قشر بشد. به پای از اون موجود ادای احترام کردین. سپاس از شما. ما به عنوان مسئول وزارت روزانه، شاید اگر روزانه نباشه هفته ها، در بیش از 10 برنامه اشتراک میکنم. اما ای کاش در هر کنج از وطن، در هر گوشه از وطن ما 10 برنامه با ابهت، عزت، محتوا و افتخار مثل برنامه امروز داشته باشیم. مقوله است که اگر میخواین برای 1 سال سرمایه گذاری کنین، گندم بکارین. اگر میخواین برای 10 سال سرمایه گذاری کنین، یک درخت میوه بکارین. اگر میخواین که به یک نسل خدمت کنین، سرمایه گذاری کنین، همچو انسانای، همچو متخصصین، همچو افغانهای را و همچو خادمین را آموزش بدین و پرورش بدین. خوشا به حال استادایی که در این برنامه عزت و افتخار و موقف ازی را داشتن که کسان را آموزش بدن که ناامیدترین ها را، بیچاره ترین ها را، غریب ترین ها را لبخند هدیه بده، فرزند هدیه بده و زندگی هدیه بده. در عالم اسباب طبیب عامل حفظ حیات است. در کتاب خداست که اگر یک بنده خدا را زندگیش نجات میدیم، گویا تمام خلقت، تمام انسانها را زندگیش نجات دادیم. استادای گرامی و شرکای برنامه ما، شما کسایی را امروز به جامعه ما تقدیم میکنین که در جامعه که در یک پله ترازو
جان میگیرن. شما کسایی را تقدیم کردین که اونا جان میتن، او هم به جگرگوشه های هر خانواده. خداوند به شما اجر دنیا و آخرت نصیب بگردانه. در 20 سال گذشته افغانستان ضمنی که بارها به زمین افتاده، بارها سنگ جلو و پایش گذاشته شده، ولی با عزمی که در این وطن وجود داشته، با اراده‌ای که مادر وطن در ما ایجاد کرده، راسخ و پایدار، هرچند آهسته ولی پیوسته پیش رفتیم و هر روز در این ویران سرای گلستان یک خشتی بر دیوار آبادی وطن مانده میشه. این یکی از اون نمونه هاست. سکتور صحت افغانستان به عنوان یکی از پویاترین سکتورهای خدماتی در افغانستان، با وجود تمام دغدغه‌ها و تهدیدات و محدودیت‌هایی که برش مواجه هست، راه دراز را به همت کسایی که در وزارت بودن، در جامعه بودن، در نهادهای همکار بودن پیموده. یعنی وقت آدم به 2001 میبینه حداقل اگر زیاد به عقب نره یا اوش لارمو تیر کړی دی. افغانستان نور د تیر 40 کلو افغانستان نه دی. د زړه عملیاتونه دلته کیږي، د ملا تیر عملیاتونه دلته کیږي، د مغز عملیاتونه دلته کیږي. او تر ټولو نه مهم دا دی چې د مور او ماشوم مړینې دلته ټیټ شوی دی. انتقاد خو به زیاتی، انتقاد ما ته راجع کیږي. څوک چې هلته په اصلي څوکۍ باندې ناست دی، خو زما طبیب، زما ډاکټر، زما نرس، زما قابله، مستعد، متعهد او د وطن ته خدمت ته متعهد کادر ده. زما او د وزارت رهبری رسالت دا دی چې داسې مستعد قشر ته موږ د پالنې او د پرمختګ داسې زمینه برابر کړو چې په هغې کې د منابعو شفاف مصرف او سرمایه گذاري ثبوت موجود وي، څو دلته هیله پیدا سي، اعتماد پیدا سي او په ټولنه کې اعتماد پیدا سي. در این 20 سال ضمن از این که افغان ها تپیدن، یک تعداد زیاد از نهادهای همکار ما و شما در شکلگیری سرنوشت امروز ما نقش عمده داره. این نهاده که در حضور داریم میتونست یک دشت باشه، میتونست یک باغ باشه، چند تا درخت باشه، مثل ازی که در می حواشی ما زمینای فراختری از این فضا را داریم. شاید از دید مساحت به مراتب از این ساحه کلانتر باشه، اما از دید معنا و محتوا و درختای پربار را که هر روز میویش به جامعه تقدیم میشه، Fmic بر افغانستان یک سرمایه است، بر افغانستان یک الگوست، بر سکتور صحت افغانستان یک منشی امید است، یک ثبوت است از مدعایی که میشه در همین هم جوانه زد. گل شاخ و برگ داشت و میوه پربار و شیرین داشت. نیاز نیست که همیشه ما از آن طرف آب بیاییم، ماستر و متخصص و دکتر. چیزی که نیاز است که قلب ما، فکر ما و عمل ما روایتش خدمت به وطن باشه، خدمت به هموطن باشه. ابهت دیگی که Fmic بر ما ایجاد کرده است که هر وقت ما یک چیزی را پیمایش میکنیم، یک عمل را، نیاز است که یک نقطه مرجع داشته باشیم، یک آدرس داشته باشیم. با ما لباس وقتی که میگیرن متر میکنن، وقتی که سودای خانه میخرین سنگ در ترازو میمانن، در مقایسه به او میپیماین که پیمایش میکنن که وزنش زیاد است یا کم. برای پروگرام اکمال تخصص ما، برای کیفیت ارزی خدمات ما، برای مریض محور بودن خدمات صحی ما، Fmic یکی از الگوهاست، یکی از اون متراست، یکی از اون معیارها و مبناهاست که بر مبنای از او ما باید پیمایش کنیم که خدمات ما در شفاخانه چقدر مریض محور است، برنامه اکمال تخصص ما چقدر آینده نگر است، چقدر مبتنی بر نیازهای جامعه امروز و فردای ماست. ما وقت لیست رشته های تخصص Fmic را می دیدم، این خودش یک پیام داره که Fmic به امروز تنها فکر نمی کنه. Fmic می بینه که درد 5 سال آینده افغانستان چیست، درد 10 سال آینده افغان چیست، چرا افغان امروز سرگردان میشه بیرون میره.
الگوی دیگه‌ای که از فمایسی آدم میتونه بگیره است که شرط نیست که شما وزارت صحت در دستتان باشه و یک کار بکنید. شرط نیست که شما هزاران بستر داشته باشین و یا میلیاردها دلار بیایه. شما میتونید در یک گوشی کوچک یک منبع از امید و الهام باشین. تعداد بسترهایشان ببینید محدود است. تعداد ظرفیت جذبشان 18 نفر که امسال اتفاقا 3 نفر هم از 15 نفری از سال قبل اگه اشتباه نکنم یک مقدار بیشتر شده، ولی در 18 نفر معسلی که نو شامل میشه و یا در 57 نفری که فارغ شده شما تنوع رو میبینید، شما تمرکز مؤثر سرمایه گذاری رو میبینید. ما ضمن از اینکه به تمام رشته ها حرمت میگذاریم و نیاز داریم، اما ببینید که ما به متخصص داخله زیاد نیاز داریم، به متخصص جراحی زیاد نیاز داریم، یا به متخصص جراح قلب زیاد نیاز داریم، یا به متخصص انستیزی نیاز داریم. من ضمن از اینکه از تلاشی که در این زمینه شده تقدیر میکنم. پیامم برای فمایسی است که کار فوق العاده میکنین، کارتان را ادامه بدین، بر آن چه هست اکتفا نکنین. حمایت کامل وزارت صحت عامه را در چوکات قوانین افغانستان و تعهدات بین المللیش با خود دارین. هماهنگیتان با وزارت بیشتر باشه تا سرمایه گذاری صورت میگیره متمرکزتر باشه. ما از کووید 19 درس های بسیار زیادی آموختیم. همکارای سازمان صحت جهان ما در این قسمت روایت های خوبی دارن از آن چی در اینجا تجربه شده و در کشورهای همسایه تجربه شده. ما به متخصص ICU نیاز داریم، ما به متخصص انستیزی نیاز داریم، ما به نیاتولوژیست نیاز داریم و رشته هایی را که شما خیلی ظریف و خوب رویش تمرکز کردیم. پیامم برای دوستایی که تازه فارغ شدن، من مطمئناً حرفای به زبان انگلیسی هم خدمت دوستای خود در پایان صحبت‌های خود خواهد داشتم، ولی اول حرف دل را به فرش اصلی وطن که شما هستین که در جلو نشسته هستین و مالکین امروز و فردا و همیشگی وطن هستین شریک میکنم. بیشتر دوستا به صحبت‌های خود ذکر کرد که طبابت شغل نیست، طبابت عشق است. تا زمانی که طبیب عاشق نباشه، عاشق خدمت نباشه، عاشق مریض نباشه، شاید عملیات زیاد کنه، شاید پیوند زیاد کنه، شاید نسخه زیاد نشته کنه، اما دل به دست نمیاره، روح و روان به دست نمیارین. او ترڅو چې خپل د ناروغ په زړه کې ته خونه ونه لري، لاره پیدا نه کړي، ته د ناروغ اعتماد لاسته نشي راوړی، د ناروغ حمایت. او تر ټولو نه مهم، مانو په کرونا کې دا تجربه کړ. ما فکر کوي چې په دې ژوند کې یوازینۍ دعا چې د ژغوري هغه د مور دعا ده. خو زه اوس تاسو ته وایم چې یو د مور دعا ژغوري، یو د ناروغ دعا ژغوري. یکی دعای مادر نجاتت میده، یکی دعای مریض نجاتت میده. قسم طبابت کنین که از هر قدمتان، از هر کلامتان، از هر پیامتان حس همدلی، محبت، عزت، همدردی و علاقه منعکس بشه و دل بیمارتان به دست بیارین. پول بیمار زیاد خواهد آمد. آنچه که ما نیاز داریم او پیوند عاطفی است، او عزت است که مردم 20 سال پیش نسبت به چپن سپید داشتن. ما در سال 2400 یکی از اجنده های کلان ما در قالب برنامه اصلاحات سکتور صحت یا نظام صحی افغانستان احیای عزت و اعتبار سکتور است و این تنها با ماشین سیتی اسکن نمیشه. این شهروند ما وقتی که از مرز پاکستان و ایران و یا میدان هوایی کابل به طرف هند میره، این فقط به خاطر امارای نمیره، این نمیفهمه که امارای میخواد یا نمیخواد، کدام عملیات قلبی را میخواد یا نمیخواد، این برخورد خوب میخواد، این عاطفه میخواد، این ترحم میخواد، این احساس همدردی میخواد، این نگاهی را میخواد که بر دردش باشه نه تنها بر منابعش. این را دوباره در وطن باید احیا کنیم اگر دنبال عزیزیم که عزت چپن سپید دوباره احیا بشه و در این تمام ما و شما مسئولیت داریم. اخلاق طبابت افغانستان در فرهنگ ما و شما طبیب یا گلگو بوده، قابله و نرس یا گلگو بوده و این دوباره احیا شده نیست.
I think it is safe to say, however, that the conditions that you will carry out your medical practice will know how poorly structured and fragile our systems and our practices are. Nurses, frontline workers are experiencing stress, burnout, exhaustion. Dr. Majroh, Acting Minister of Health, Acting Minister of Public Health, Government of Afghanistan, Chairman Lee Hilling, Chairman of the Board of Fmic, Mr. Eric Chasson from La Chaîne de l'Espoir, Olivier Van Huyn from AFD, Head of Development for the Government of France, Dean Adil Haider from the Aga Khan University, Aziz Jan, Dr. Bashir Sakizada, Acting CEO of Fmic, faculty and staff of Fmic, representatives of Canadian and French embassies who might be online with us, and all of our colleagues from the AKDN agencies, parents, family members, and most importantly, of course, our graduates. Assalamu alaikum, good afternoon, and Chak Bakhair. Chash Bakhair. It is with great privilege to be with all of you at this year's graduation ceremony of the 6th cohort of Fmic's postgraduate medical education program. PGME is a flagship program developed in partnership with Aga Khan University and the Ministry of Public Health. It brings, as we have heard, specialty skills and knowledge in Afghanistan through a blended work and study program by training doctors in specialties, promoting clinical practices and research-based inquiry in medicine. Our special thanks, and I want to echo this, to Excellency Minister for his presence here. Your presence demonstrates the ongoing commitment of the government of Afghanistan to invest into the pursuit of excellence and capacity building within the health human resources sector. To the 10 graduates, today's graduation ceremony marks the conclusion of an inspiring and challenging journey for yourselves, your families, and for so many who have worked with you to help fulfill your dreams. The Aga Khan Development Network, or AKDN, works under an ethical framework that guides our work and the way we work. The ethic of respect for life and health care states that as the care of the poor, so that of the sick and disabled is a frequently articulated duty. Good health, like knowledge, is a divine gift, says the Quran, which forcefully urges the sanctity of human life, equating the saving of one life to the saving of the entirety of humanity. Fmic aims to be a national institution in Afghanistan. It is located in Kabul, but it saves the lives and impacts the lives of Afghans in every province, irrespective of their location, their gender, their ethnicity, or their age. Through its e-learning platform, Fmic also shares knowledge across healthcare system in Afghanistan and beyond into Tajikistan. Through its patient welfare program, it ensures that those who can least afford quality healthcare are able to access the best quality healthcare here at Fmic, where we never turn a patient away because of their inability to pay. Collaboration is a core value of the AKDN. Partnering with governments and with the healthcare system, we leverage our sister agencies, Aga Khan Health Services, Aga Khan Foundation, and Aga Khan University, to strengthen the standards in healthcare delivery. And PGME would not be possible without the generous funding support of Global Affairs Canada, AFD, the development arm of the French government, and La Chaîne's support of sending missions from from France, which benefit the PGM residents here in Afghanistan. The rotation of residents at Aga Khan University in Karachi twice during the program also adds value to the quality of their education. Graduates, you will be serving the whole country and providing leadership to your colleagues through your expertise. I am confident that more and more Afghans, as they experience the quality of your work and the work of Fmic, they will have increased confidence to remain in the country to address their health needs and their treatment. We hear a lot about gains that women have made in Afghanistan recently.
But let's remind ourselves that Afghan women have been strong anchors for many generations. PGME is pleased to continue this history by graduating the first ever women in Afghanistan trained as specialists in pediatric surgery, in pathology, and in radiology. We recognize that each female medical professional that graduates represents an additional role model for young Afghan girls to pursue their own path and their dreams. We also know, and I can speak to this from my own personal and professional background, that the world over, women face systemic and societal barriers that hold them back. They bear the primary burden of raising families and balancing competing demands professionally and personally. I am therefore very pleased to note that Fmic is pursuing various initiatives to encourage more female applicants to enter PGME and to support their retention in the program. This includes an enrichment program for the 2021 PGME intake that was launched late last year. Through that program, we have invested in the capacity of 40 female applicants from across the country to accelerate their ability to apply for the program. Ultimately, of course, merit has to determine the outcome, but we know the importance of creating enabling environments for women who carry multiple responsibilities. And of course, this reality is true not only of Afghanistan, but around the world. I do also want to acknowledge that all of the graduates, the faculty, the management of the hospital have persevered through a very difficult year through COVID of 2020. It was a difficult year for everyone in the healthcare field across the world and including in Afghanistan. But I salute your resilience and your passion to work through the challenges and continue to provide the kind of services that we provide here at Fmic. And to the graduates, I would like to leave you with some thoughts as you embark on the next phase of your career. The work that you do strengthens the path towards peace and prosperity in Afghanistan. Your work in healthcare is a key building block in the future prosperity of this country. The spirit of compassion, I find, is deeply, deeply embedded in the Afghan spirit. The peace, stability, and prosperity of this country depends on this spirit being leveraged for the common good, seeing through differences for the purpose of building on our common humanity. You as graduates will come across the entire spectrum of Afghans from across the country. Use your voices on behalf of those who do not have a voice. Identify not only with those who are privileged, and all of us in this room are privileged, but also with those who are powerless. Your work will transform lives and families, and that is both a privilege and a burden that you bear. And finally, your story, your successes are part of the stories of Fmic and of the country of Afghanistan. This institute and the country's vision, together with our partners, is to be a leader in healthcare, research, and education, where ethics are honored and excellence is valued, improving the quality of life and strengthening healthcare for all of the people of Afghanistan. This vision will find its fulfillment in your achievements. Once again, ladies and gentlemen, thank you for the opportunity to be with all of you this afternoon. It is a real honor to watch our graduates from this year's PGME program move into the next chapter of their careers. Please join me with a very warm round of applause for our new graduates. Thank you. Tashakar.